کلید تمرین 45. الف. 1. اگرچه ویلبر مجبور شد چند سال در خانه بماند، ولی او در این مدت بیکار ننشست. 2. هرچند که انسان از زمانهای قدیم میخواست از ابرها بالاتر رود، ولی فقط در حدود 80 سال پیش به این آرزو رسید. 3. اگرچه او بالهای محکمی ساخته بود، اما باد بالهایش را در هم شکست. 4. اگرچه من همه دوستانم را به شام دعوت کرده بودم، ولی بعضی از آنها نیامدند. 5. هرچند که اتو صدها بار در آسمان پرواز کرد، اما موفق نشد که هواپیما بسازد. ب. 1. با وجودی که اتو بالهای گوناگونی ساخت، ولی با هیچ کدام نتوانست پرواز کند. 2. کتاب با آنکه بی زبان است سخن میگوید. 3. ویلبر با وجود آنکه دستش شکسته بود کتاب‌های زیادی می‌خواند. 4. من با وجودی که سرما خورده‌ام سر کارم حاضر شده‌ام. 5. برادران رایت با وجودی که به وسیله بال پرواز می‌کردند، ولی به فکر ساختن ماشین پرواز افتادند.